لذا نقطه اساسی، نقطه که بسیار مهم هست در این زمان در مقابل امام، ما باید سر تسلیم باید خم کنی، افکار خوره و ذهن خوره و نتیجه خوره بر نتیجه بر از او فکر امام باید پیارچی ندیم. پیارچی ندیم. در آخر زمان فتنه ها و امتحانات قدر زیاد میشه، دنیا تاریکه، ایش دیر روشناییه دیگه نه، لیکن در حقیقت تاریکه. آخر زمان سرچکری زیاده. آخر زمان تویش خبر داره در بغل باطل رفتی شیشتیش خبر نشدی. واه ما خود بغل باطل رفتم شیشتم، ما هم دو باطل دارم حمایت منم. هوشیاری میخواد، هوشیاری میخواد. دیدی باز وقت ما میتونم. البته این معنیش نیست که مو بیس مباحثه نظرات خود ندی، نه. در مقابل امام باید ندی، در مقابل روایات باید ندی. منی میفیل شیشتین یکو تصمیم میگیریم، یکو فیصله منی اونش پروا نداره. لیکن یک جای بعضی آدم میگن واقعا تعجب کن، تعجب کن. خدای از کدام راه دین و کدام نقطه دین ما این رو ببرم یا اور بگم که بابا دین اینیر گفته. از هر راه رو اشکال کرده دیگه، از هر راه کست اشکال کنه. عالمی مطلب دوباره کرده خوبه تکرار شونه. امی خوارج کی بود دیگه؟ در جنگ صفین به وجود آمد دیگه. خوارج در جنگ صفین آمد. امی چی کار کرده نمینا؟ امی چرا به وجود آمد؟ خوب مالک اشتر وقتی که نزدیک معاویه رسیده بود میخواست او رو بگیره، خب اونا امر عاص هوشیاری کرد، گفت که قرآن رو نیزه بالکن، یعنی دیگه معنی زیر پناه قرآن رفتن، زیر پناه قرآن رفتن. خب امام چی حکم داد؟ گفت بزنین این نیزه ها را، این قرآن ها را بزنین. خب اینجا امتحان نه؟ رأی از خود خوارج، رأی از خود خوره، فهمی از خود خوره، فکری از خود خوره بر فهم امام پریارچی داد، مقدم کرد، ترجیح داد، خوارج شد. گفت او علی هم در مقابل قرآن، علی هم در مقابل قرآن. محیط شدیم ما چی کردیم؟ دمانی سوشل میڈیا ما همین کردیم. علی بول چیزا رو ما نمیتونم بنا بر مصلحت ها بگم. اما کم خاموش باش. دین رو کم درمو مطلب چی بفهم دکو؟ دین درو چی موگه درو؟ وقتی دفعه مجتهدین مایا موگه که مثلا مایا موگه که همسر رسول خدا مطابق شرایط، مطابق حالات، مطابق یعنی چیزها تو ایرا توهین نکو، لعن نکو. مجتهد درو موگه این موگه نه، هیچ توهی دشمنی اهل بیت بود. ای جنازه امام حسن را نیش در کنار رسول خدا دفن شونه. ای تر او تر بابا مجتهد درو موگه دیگه مرجع درو تر موگه. هزار دلیلات است برای تو میرن. آدم ایران میشه. خدای این کارزی چی کار کنه؟ فعلا خلفا را دو نزن، در سری عام دو نزن. این زمان دنیای پیچیده امروز باید شیعه سنی باید اتفاق پیدا کنه، باید یک جای شونه، باید مقدسات از نارمو توهین نکنی در این زمان. کاسا زاش دختر گفتی را نه یعنی چی؟ بدر تیم عمل امین است هم که زود تو تام مونه.